سلام سلام به شما عزیزان در ایران و دیگر نقاط جهان، شما عزیزانی که مطمئن هستم منتظر شنیدن و دیدن گزارش های ویژه هستید از جمهوری بسیار ویژه فقی نظام مندرآوردی اولاد کوروش و علامه مجلسی. خبرهای ویژه همونطور که بارها هم گفتم کم نیست از این جمهوری اسلامی حکومت دینی ایران، از جمله اینکه خبرهای ویژه نشست ملی هسته‌ای فقه هسته‌ای فقه یکی از این دو یا هر دو، اونچه که میون علما اختلاف است در مورد هسته‌ای بودن قضیه است و نه فقه قضیه. فقه قضیه با هر امور هسته‌ای کنار خواهد آمد. چگونه پولشویی کنیم در جمهوری فقیه که نه تنها خداوند راضی باشد بلکه ولی فقیه هم راضی باشد و اعوان و انصار او؟ و ما در حدیث آمده است، حدیث داریم درباره روابط چین، پیامدهای آن و منافع آن برای امت حاج و واج در صحنه و خبرهای ویژه دیگر که کم نیست با شما عزیزان در میون خواهیم گذاشت، از جمله اینکه مدتی است در حوزه علمیه آداب و سنن چینی آغاز شده، آموزش آداب و سنن چینی، از جمله چگونه به طریق چینی یا ژاپنی یا اون طرفا غذا بخوریم که پکن از ما راضی باشه، و همینطور گوشه از دموکراسی دینی، مردم سالاری دینی، اصطلاحات اختراعی علما و فیلسوفان صادراتی و وزیرک صادراتی و بقیه مردم سالاری دینی. خبرها بسیار است، بسیار است، با شما عزیزان در میون خواهیم گذاشت تا لحظاتی دیگر. اما پیش از آن مهرداد بختیاری، عموی پویا بختیاری و آنچه که او میگوید و میلیون ها ایرانی دیگر تا لحظاتی دیگر. به نام خداوند هست و خداوند نیست، همه بندگانی معیزت یکیست. به کوروش، به آرش، به جمشید قسم، به نقش و نگار تخت جمشید قسم که ایران همه قلب و خون من است، گرفته ز جان و وجود من است. بگویید این جمله در گوش باد، چو ایران مباشد تن من مباد. خب این مجلس تازم که کارش رو تقریبا شروع کرده یا تحقیقا شروع کرده، به هر حال حتی قبل از که بیان به مجلس کارشون رو شروع کرده بودن نمایندگان مجلس الهی فوکایی ما که منتظر اومدن به مجلس رو لم دادن در اونجا نیستن، مرتب دل در گروه ولایت دارن و همینطور اگه هم رسیدن گاهی وقتا یادی هم از خداوند میکنن، اون هم تا ولی فقیه راضی باشه. به هر حال اما کارهایی میکنن، من حیرت میکنم این کار حرفا، شاید تازه کار هستن در مجلس نه جای دیگه. یکی از این حضرات آمده ابراهیم عزیزی گفته که ما خواهان اون هستیم که کالاهای کره جنوبی رو تحریم کنیم. چرا؟ برای اینکه پولهای ایران رو بلوکه کرده، بسته، مسدود کرده، اجازه بهره برداری نمیده و طلبهایی که ایران داره و بقیه اینها. 1,007 میلیارد دلار از پولهای ایران در اینجا بلوکه شده به گفته آقای ابراهیم عزیزی. به هر حال این رئیس جمهوری حضرات و دیگر مقامات جمهوری اسلامی هم به گفته ایشون در هفته های گذشته به این موضوع اشاره کردن. ببینید این درست نیست، درست نیست. من به شما نماینده حکومتی بگم که اگه قرار پولها رو جایی بلوکه کردن و بعد ما تحریم کنیم کالاهاشو، این اومد سنت میشه. اگه اومدن گفتن این پولهایی هم که در بیت رهبری بلوکه شده در اون حساب مربوط به فرمان چند ماده امام خمینی بلوکه شده، 10 فرمان بود، 8 فرمان بود، یه تفاوتهایی با فیلم 10 فرمان داشت و چارلتون استون و بقیه، ولی به هر حال هرچی که بود اون چون پولا اونجا بلوکه شده بنابراین ما تحریم کنیم، حرفای مثلا آیت الله خامنه ای رو دیگه نخریم. همین حرفا رو میزنیم. فردا این بچهای کارتون خواب میان، این عوامل دشمن، اینهایی که در خیابون ها میخوابن، میان و میگن این پول ها در اونجا بلوکه شده، بیاین و تحریم کنیم.
نکنید این کارها رو. من که نباید به شما بگم، شما بلا نسبت نماینده مجلس هستید. و اما باز هم یکی دیگه از همین نمایندگان اومده، اینا در واقع علیه ولی فقیه دارن حرف میزنن، فکر میکنن علیه روحانی هست. حالا روحانی چه کاره هست و بقیهشون چه کاره بودن؟ این شیخ دکتر پرزیدنت حجت الاسلام و بالعکس بلا نسبت شما رئیس جمهوری اون بماند، یا اون بلا نسبت تر محمد خاتمی و بقیه چه بودن بماند. خود اعتراف کردن که کارگزار بودن یا آبدارچی بودن از این مشاغل محترم. به هر حال آمده و گفته، آقای احمد امیرآبادی فرهانی آمده و گفته، خطاب به شیخ پرزیدنت، درست قبل از انقلاب وضع مالی خوبی در قم نداشتید، حالا که در بهترین جای تهران بهترین خونه رو داری، خواهشن دست از سر مردم قم بردارید. قم کرونا را شناسایی کرد، مهم نیست از کجا شروع شد، مهم اینه دلار 25,000 تومان و سکه 11 میلیون. این آقای امیرآبادی فرهانی اینو گفته. من نمیدونم این دوتا فامیل با هم دیگه چی هست، مثل لاریجانی یک فامیل دیگه هم گذاشتن برای خودشون، امیرآباد هست یا برای فامیلیست امیرآباد هستن یا فرهان، یا امیرآباد متعلق به فرهانه، یا برای رد گم کردن رادارهای دشمن هست، چون ظاهر سازی میکنیم. خب این رو خب نداشتن. ببینید همین حرف هاست، این اینی که باز دوباره این بچه های کارتون خواب و بقیه بیان کارگرهای هفت‌تپه و اینا بگن که همین آقای خامنه ای خب قبل از انقلاب کجا زندگی میکرد، الان 145 میلیارد دلار زیر نگین داره. فردا میان این حرفا رو میزنن آقای امیرآبادی فرهانی. من میگم شما این حرفا رو با این چیخ پرزیدنت و بالعکس نیست که دارید میزنید، عملا دارید تحریک میکنید. من دست دشمن رو در اینجا میبینم و بقیه رو هی بیان بگن همین نعمت‌زاده رو که به تازگی دامادش ترک وطن کرد، نه اینکه فرار کرد به کانادای جایی با چند میلیارد دلار ناقابل که پیشتر ترک وطن کرده بود، میان و میگن که قبل از انقلاب چه کردید چه نکردید و الان اینطور و اونطور و 145 میلیارد دلار در اختیار دارید و بقیه چیزا. صحبت پول شد، محمد جواد ظریف وزیر خارجه شیخ پرزیدنت و فقیه و اینها توضیح خیلی روشنی داده برای این وضعیت ترک وطن. ترک وطن پولشویی که هست و این ور اون ور میره، و اینم وزیر خارجه حکومت بندرآوردی ایرانی ها با هم میبینیم. بالاخره پولشویی یه واقعیتی تو کشور ما و از پولشویی خیلی ها منفعت برای این کد دارید دکتر، یا اینکه تصورتونه؟ حالا اگه کدی هم داشته باشم امکانشو ندارم که علنی عرض بکنم، ولی کدهای زیادی هست در مورد میزان پولشویی که در کشور صورت میگیره. من نمیخوام این پولشویی رو نسبت بدم به هیچ جایی، ولی خب اون جاهایی که هزاران میلیارد پولشویی انجام میدن حتما اونقدر توان مالی دارن که ده ها میلیارد یا صد ها میلیارد هزینه تبلیغات بکنن، هزینه فضاسازی بکنن و فضا در کشور ایجاد بکنن. خب ببینید خدا رو شکر، خدا رو شکر ما سپاسگزاریم، خیالمون راحت شد چون هزینه دارن که بتونن تبلیغ کنن و این داستان ها رو لاپوشونی کنن و بقیه غذایی. این بسیار مهمه، چون تا به حال نگران بودیم مبادا زبان اون لال که اینها پولشویی میکنن بعد وسیله برای تبلیغات نداشته باشن، این روزنامه‌نگارای داخل و خارج گرفته تا بلندگوهای تبلیغاتی برخی از این روزنامه‌نگارایی که هستن در بیرون و داخل و همه جا، علی‌رغم روزنامه‌نگاران ارجمند و شریفی که در داخل ایران به وظایف خودشون عمل میکنن و قیمت بسیار گزافی هم پرداختن سالهایی از زندگی نازنینشون رو در گوشه های زندان، ولی هستن. خیال ما راحت شد از این بابت، بسیار راحت شد که پولش هست. خب کوتاهی هست که نمیتونیم ما در نمیشه نمیتونیم بگیم، و کسانی هم هستن که نمیخوایم اسم ببریم هستن، فقط ما نگرانیمون این بود که آیا پول دارن برای تبلیغات که لاپوشونی کنن، که اونم خیال ما راحت شد خوشبختانه.
بله، و این هستش که این ادامه داره. شما هم اصلا نگران نباشید و به راحتی بخوابید. بچه های کارتون خواب عزیز و جاهای دیگه، گورخواب ها و بقیه کودکان سیستان و بلوچستان بدون پای افزار و بدون کفش، و بچه های شاهای نفت خوزستان، مسجد سلیمان و جاهای دیگه، کردستان و همه جا، اصفهان و جاهای دیگه، کارگران هفت تپه خیال راحتی داشته باشه، پول به اندازه کافی دارن که بتونن لاپوشونی کنن این میلیاردهایی که جا به جا میشه.